ما الان توی جامعه داریم زندگی میکنیم که بیشتر به سمت تجملگرایی پیش میره و یکی از دلایل اصلی که آدم‌ها عشق رو اونجوری که باید تجربه نمی‌کنن اینی که ما همه دنبال تجملگرایی هستیم نه دنبال عاشق شدن و خب این به نفع جامعه سرمایه‌داریه که بتونه تو رو مصرفگراترت بکنه، اینکه تو به عنوان یک مرد هرچی بیشتر دنبال پول باشی، دنبال درآمد باشی و کار کنی و نتونی زمانی واسه اون کسی که دوست داری بذاری و اون کسی هم که تو میخوای دوستش داشته باشی بیشتر روی ظاهرش برسه، بیشتر به خودش برسه، تو واسه تو دست نیافتنی تر باشه. خب تمرکز الان امروز روی این رفته. کتابو دیدید؟ آره یه چند تا صفحه شد دیدم. سوالی که از شما دارم اینه که شما تا حالا توی زندگیتون تا حالا به این برخوردید که به خاطر حالا بعضی شرایط مالی از قید یکی بگذرید یا فکر کنید اون آقا پسر مجبورش از قید شما بگذره؟ نه تا حالا توی همچین شرایطی قرار نگرفتم، یعنی اصلا موقعیتش واسم پیش نیومد. بعد حالا فکر میکنید اگه پیش بیاد قدرت پول و ماله الان زیاده، یعنی باعث میشه روی تصمیم گیری اثر بذاره؟ اگر یه روزی هم توی همچین شرایطی قرار بگیرم ترجیح میدم که انقدر دوتاییمون کمک کنیم که و بخوایم کنار هم باشیم که نخوایم به خاطر پول و حالا مثلا این داستان رو قید هم بزنیم، با هم دیگه بسازیم همه چی رو، با هم دیگه برسیم به همه چی. از اون قانونایی نیستید که میگن حالا باید یه حداقلایی باشه بعد بسازیم و این چیز بیشتر همکاری کنیم؟ از نظر من قشنگیش به اینه که دو نفر با هم دیگه بسازن همه چی، با هم دیگه به دست بیارن همه چی، حتی اگه صفر باشن، حتی اگه صفر باشن. و اگه خانواده راضی نباشن چی؟ حاضر با همه بجنگیم؟ آره چرا که نه، وقتی دوستش داشته باشی چرا که نه، قشنگش برده. آره ارزش رو داشته باشه چرا که نه. که شما تا حالا توی زندگی این عمری که داشتید روزگاری بوده و وقتی بوده که احساس فقر بکنید توی زندگیتون، چه درسی ازش گرفتید و کلاً چه درسی اون به شما داده، یعنی اون تنگ دستیه؟ فقر فکر میکنم آدمو پخته میکنه، بعدم با قسمت اعظم جامعه شما با زندگیشون آشنا میشی، ولی اگه غنی باشی با یه اقلیتی در این جامعه آشنا میشی که اونا دراشون بسته است، هرگز نمیذارن شما باشون آشنا بشی. ولی فقرا دراشون چون دری ندارن، باز شما راحت میتونی ادبیاتتون، فرهنگتون، بینشتون رو با این جامعه شکوفا کنید. واقعا تاثیرگذار بوده هر زمان زندگی. مثلا کلا فقر رو تو چی میدونید؟ فقط پول آیا یا چیزای دیگه هم هست؟ البته پول نقش عمده رو داره، یعنی پول طبقه فقیر رو میسازه، یعنی بود اقتصادی که طرف احساس میکنه نداره واقعا دیگه. شما چیزای دیگه البته خب وقتی طرف فقیر باشه فقر فرهنگی هم داره، چون اهل مطالعه نیست. مطالعه هزینه داره، تئاتر هزینه داره، سینمای درست هزینه داره. میگن تا انقدر آدم کار بکنه بتونه شکمش رو سیر کنه دیگه نمیتونه عقلش رو سیر کنه دیگه. حالا اینم میشه گفت، ولی کلا اینجوریه. اونا تو خود جامعه هستن فقیرها، اون خودش یه فرهنگ اجتماعی بهشون میده. تمام نویسنده ها، تمام هنرمندا، مثلا خود داستایوفسکی یا خود تولستوی یا هنرمندی مثل نقاش امپرسیونیست معروف ون گوگ، این تو فقر زندگی کرد. زندگی نامه قشنگ و جذابی هم داره ون گوگ. یه کتاب اسمش شور زندگی، اگر وقت کردی رو بخون، بد نیست. شور زندگی، داستان زندگی ون گوگ در فقر.
اون نامه‌هایی که به برادرش میداد واقعا بله. خیلی بسیار جذابه. عالی. آره. بسیار عالی. در مورد کسی که دوستش داشتید، ما این کتابی که معرفی کردیم در مورد کسی است که به علت حالا فقر دو طرف اون به نوعی عشقش رو از دست داد، یا حالا کسی که دوست داشت. شما تا حالا تو این تجربه رو داشتید؟ برای مسائل مالی جدایی بینتون افتاده، جدایی شما و اون دختری که دوست دارید؟ طبیعتاً آره، فکر می‌کنم شده. واسه تقریباً شاید بگم بیشتر پسرای ایرانی که قضیه پیش اومده. بعد از جانب شما بوده یا اوشون؟ از مثلا جانب خودم. بعضی اوقات یه پسر میگه حالا من که موقعیت خوبی ندارم، حالا ولش کن، اینجوری بوده؟ دقیقاً همین بود. دقیقاً همین. خب از مثلا دیدی مثلا تو با یه کیسی مثلا حال میکنی ولی شرایط خودت رو نگاه میکنی و پیش خودت تصمیم میگیری پس بیخیال. خب ما مثلا با خیلی از خانوما صحبت میکنیم، میگه حالا دو طرف با هم جور باشن با هم میسازیم. شما به این اعتقاد نداری؟ نمیدونم. خب خانوم که نیستم طبیعتا. خب نه که مثلا ولی خب من اگه یه ندیدم دختر خانوم قبول کنه، شما مثلا حاضری سختی ها رو تحمل کنی با هم بسازین؟ آره خب شیرین یا کیسی باشه ذهنیت اینه که از آره. همون ابتدا باید کلا ببین تو هر چیزی منعطف باشی خیلی اوکی. من خیلی سعی می‌کنم منعطف باشم، مثلا چیزای صفر و صدی نمی‌خوام باشم. ولی آره اگه مثلا چنین حالتی برام پیش بیاد چرا که نه. آره. به نظرت این موردی که خودت گفتی سخت‌تره یا دختر پسر با هم باشن حالا به خاطر چیزای مالی جدا بشن؟ شاید اون چیزی که شما گفتید خیلی ها توجه نکنن، ولی بیشتر اون ضربه‌ای که از درون پسرها الان مخصوصا تو ایران می‌خورن به خاطر همینه دیگه. همون گزینه اولیه است، حالت اولیه است. من خودم حالا صادقانه میگین حالا بگین و اینا این حرفا، حالت اولیه رو داشتم طبیعتا. مثلا بوده مثلا خب یه دفعه یکی خوشت میاد و طبیعتا مثلا هر پسر دیگه حالا گفتم حالا نه، چون شرایطم جوری بوده که نمی‌شد و گفتم بیخیال و راحتم گذشتم. راحت که میگم چشمو بستم و تموم، بهش فکر نکردم، چون فکر کنی سخت میشه. با همین الان هم که میگی یعنی داری بهش فکر میکنی؟ 100%. به نظر مثلا پسرها یا آقایون وضعیت مالیشون بعد بهتر بشه هنوز به فکر همون گذشته هستن؟ احساس اون شکسته، احساس اون نرسیدن؟ پسرها که حالا ببخشید میگم کلامتو، پسرها که حالا نمیگم همشون ولی یه درصدشون رابطه‌ای که مثلا حتی 10 سال پیشم داشتن هنوز تو فکرشون هست. یا اولینا؟ آره اولین چیزی که همیشه تو فکرش هست میگن که یعنی اولین سیگار، اولین عشق، اولین الکل همیشه تو ذهنت میاد. 3 تا اولی. آره 3 تا اولی همیشه تو ذهنت میاد. هر کاریش هم کنی بازم اولی یه چیزی هست. درست. خیلی عالی. عزیزم امیدوارم بعدی دیگه به هر ترتیبی که شده با هم مرسی لطفا باشید و برسید و هم و چیزای مالی شرایط جدایی دیگه کلا بیشتر مثلا حالا دوستان خودم یا حالا خودم مثال نمیزنم این موقع سوء تفاهم بشه میشناسم مثلا به خاطر که شرایطشون یه جوریه که واقعا حالا بیشتر بحث اقتصادی و نمیشه که یه حرکتی بزنه، مثلا میشه که ماه‌ها یا حتی سال‌ها تنها خاطر شرایطی که داره میگه واقعا نمیتونم کسی رو بیارم، نمیتونم واقعا نمیرسم. حتی میگه مثلا یکی از دوستام شرایط کارش یه جوری که واقعا نمیرسه حتی یعنی خودم کار ریخته. آره مثلا شرایطش یه جوری که من فقط میتونم تماس بگیرم باش، من بعد ویدیو کال میگیرم با دوستام، بعد میگه که خب چه جوری مثلا یکی بیارم اونجوری، یه حس مسئولیتی هست این وسط. چه کاریه این که برای خودم هم وقت ندارم چرا مثلا یکی دیگر رو درگیر کنم؟ همین دیگه. آره دقیقاً همین. شما تا حالا شده برای یک رابطه‌ای که داشتید یا حالا شروع یک رابطه برای بعضی از مسائلی که خارج از اختیار شما هست قید اون طرف رو بزنید؟ نه واقعا نشده. کلا برای هیچی؟ حتی مثلا پول؟ من اگه مجبور باشم غیر طرف رو بزنم به خاطر این میزنم که مثلا یه روز یه رفتاری با من انجام داده ولی من اون روز چشم پوشی کردم چون که خیلی دوستش داشتم و اگه مجبور باشم غیرش رو بزنم اون رفتار رو به یادم میارم
و قیدشون میزنم. آفرین. یعنی فقط عامل جدایی شما میتونه رفتار بد اون بله. باشه. شخصیتش. خیلی ممنون. متشکرم از شما. از سن و سال معلومه که جوان هستید. عاشق هم شدید یا نه؟ نمیشه اسمشو گذاشت عشق. هنوز یعنی اون کسایی که دوست داشتین اون عشق واقعی به نظرت نبوده؟ نه من اسمشو نمیذارم. عشق واقعی که بشه حسابش کرد. مگه عشق چیه دیگه؟ یکی دوست داشته باشی بخوای باهاش باشی مگه بیشتر از اینه؟ واسه من بیشتر از اینه که تو صرفا یکی رو دوست داشته باشی و بخوای باهاش باشی. و سر همین میگم حالا اونایی که بودن رو نمیشه عشق حساب کرد، چون که به نظر من عشق چیزیه که تو هم داخلش دوست داشتن رو تجربه میکنی، هم تنفر رو تجربه میکنی، هم شادی، هم غم، هم توهی و احساسات خیلی زیادی رو تجربه میکنی و این احساسات برای تو موندگار میشن و میتونه اسمشو خاطرهای خوب یا بدی واسش گذاشته. مجموعه از همه حسا هست. آره. فکر میکنی اگه عاشق بشی و با اون کسی که دوستش داری وقت بگذرونی چی باعث میشه که از هم جدا بشه؟ آیا چیزی هست که بتونه قدرتشو داشته باشه شما رو جدا کنه؟ قطعا هست، وجود داره. تو واسه اینکه بخوای با یه نفر نمونی بهانه‌های خیلی زیادی هست، ولی چیزی که به نظر من باعث میشه که تو با یه نفر بمونی اون دلیلی هست که تو بخوای به خاطرش بمونی، وگرنه دلیل واسه نموندن با یه آدم خیلی زیاده. کافی شما یک روز بشینی و بگردی و ببینی که بالای 70 تا دلیل میتونی پیدا بکنی که با یه انسان نخوای بمونی. فرق نداره که اون انسان رو دوست داشته باشی یا نه. اون دلیلی است که به خاطرش بمونی. و اگه اون دلیل پررنگ‌تر باشه، محکم‌تر باشه، قطعاً با همه سختی‌ها و چالش‌ها پاش میمونی. ولی اگر اون دلیل نباشه فکر نکنم موندگاری بشه. پول چی؟ پولم به نظر مهمترینشه تو این حال گفتی بالای 70 تا دلیل میشه که اصلا جدا بشیم. پول چه رتبه‌ایه؟ ببین پول یه وسیله است. تو واسه اینکه رابطی با کیفیت‌تر تجربه بکنی پول خیلی میتونه بهت کمک بکنه. خب ولی اینکه صرفا روی پول حساب بکنی این بیشتر تو رو به یه چرخه میبره که آدم‌های بی‌کیفیت و سطحی رو تجربه می‌کنی که اونا به خاطر موندن هر کاری میکنن، ولی تو هیچ وقت نمیتونی راضی بشی و اینا رو کافی بدونی واسه خودت. ولی پول قطعا مهمه، میشه گفت میتونه محافظت کنه از خیلی چیزا تو اون رابطه. پس میتونی حق اینو بدی که یه خانم یه دختر خانم اگه باهات باشه شاید به خاطر پول قید سر بزن. شاید بزن. گفتم تو میتونی در تنها یک روز 70 تا دلیل واسه نبودنش بگردی. پول یکی از حساس ترین چیزایی هست که تو میتونی پیدا بکنی. دلیل به نظر دارم توی دور زمانه منطقی میتونه باشه، درسته؟ قطعا ما الان توی جامعه داریم زندگی میکنیم که بیشتر به سمت تجملگرایی پیش میره و یکی از دلایل اصلی که آدم‌ها عشق رو اونجوری که باید تجربه نمی‌کنن اینی که ما همه دنبال تجملگرایی هستیم نه دنبال عاشق شدن. و خب این به نفع جامعه سرمایه‌داریه که بتونه تو رو مصرف‌گراترت بکنه، اینکه تو به عنوان یک مرد هرچی بیشتر دنبال پول باشی، دنبال درآمد باشی و کار کنی و نتونی زمانی واسه اون کسی که دوست داری بذاری و اون کسی هم که تو میخوای دوستش داشته باشی بیشتر روی ظاهرش برسه، بیشتر به خودش برسه، تو واسه تو دست نیافتنی تر باشه. خب تمرکز الان امروز روی این رفته. پس به نظرت این یه سرابیه هم برای مرد هم برای زن اگه دنبال این چیزا باشه. اون به دنبال زیبایی بی حد، اونم پول زیاد. دقیقاً. چه قشنگ. صحبت دیگه. صحبت دیگه ندارم. ممنون از شما. متشکرم از وقتتون. نه. یا دیدید؟ نه چون اصولا طبقه فقیر با هم ازدواج میکنن، با هم عشق ورزی میکنن، اونم فقیره. اگر این مثلا بچه یه پیشه بره اون طرفش هم بچه پیشه بره، دختر پیشه بره. گاهی اوقات شده مثلا یه طرف به خاطر پول مثلا شاید رفته با یکی دیگه ازدواج کرد، اون طرف بهش بها نمیده، درو باز نمیکنه. گفتم پولدارا درو باز نمیکنن. یا همه درا رو روش باز نمیکنن. جان؟ یا همه درای زندگیشون روشون باز اصلا باز نمیکنن. آره. بعد میدونید
هیچ که عاشق کسی دیگه نمیشه، هر کی عاشق خودشه. کمبوداشو از اون وام میگیره، اونم همین کارو میکنه. اونا چون غنی ان، تمام به اصطلاح دستاوردشون تقریبا تکمیله، برای نیاز به این نداره که بیا تو مثلا کشی. خیلی ممنون، متشکرم که با ما همکاری داشت. بعدم راجع به هنر یه چیزی به شما بگم، حالا نمیتونید ضبطم نکنید. هنر یه جرقه است. ببین نویسندگی، تئاتر، سینما، نقاشی، از که مجسمه سازی، اینا یه جرقه در زندگی طرف میزنه، اونجا شکوفا میشه هنر. ممکنه سالهای بعد و قبلش این جرقه رو نداشته باشه. مثلا اینجا من یه کتاب دیدم، این گوستاو فلوبر، مادام بواری، نویسنده‌اش تا 80 خورده ای سال کتاب می‌نوشت. از ترجمه خوبش هم محمد قاضی بگیم که مترجم خوبی است. بسیار عالی، بسیار مترجم کرد. درست. بسیار عالی. از قبل برنامه از کتابی گفتید که رو زندگی شما خیلی تاثیر گذاشت. جرمینال. امیل زولا. در موردش می‌خواید بگید یا کارگرای معدن؟ بله. اینم از کتابی که شما معرفی کردید. ممنون از شما. امیل زولا. متشکرم. کتابای قدیم که سانسور نمی‌شد، کتابای کاملی بود و من 90% مطالعاتم کتابای خارجی بود. کتابای نویسنده ایرانی، حتی غیر از صادق هدایت، بقیه آثار خارجی. گوستاو فلوبر در تا 80 سالگی کتاب می‌نوشت. چندین جلد کتاب. فقط در 38 سالگی اوج هنرش این بود. مادام بواری. قبلش نتونست مثل این خلق کنه، بعدش هم نتونست. دیگه هر کسی تو زندگیش یه شاهکاری داره. حالا شاهکار، من منظورم اینه که بعد زمانی، یعنی یه جرقه است، مثل فوتبالیسته. فوتبالیست یه جرقه اوج میگیره، بعد دیگه نمیتونه. خودش هم بخواد دیگه نمیشه. دیگه نمیتونه. سابق ترتیب قرارگیری اتاق‌ها را برای شما گفتم. نیازی به بازگویی نیست. وضعیت اتاق‌ها واقعا راحت است، اما حقیقت این است که هوای اتاق‌ها کمی خفا و گرفتن. نه اینکه بوی بدی بده، نه، اما میشه گفت بوی پوسیدگی و نم، بوی تند و شیرین در هوا به مشام میرسه. در برخورد اول تأثیر دلنشینی نداره، اما در کل همه چیز خوب است. اگر فقط 1-2 دقیقه اینجا باشید و زمان بگذره، دیگه چیزی احساس نمی‌کنید، مثل هر چیز دیگری که میگذره. چون خودت هم بو میگیری، لباسهایت هم بو میگیرد، دستهایت هم بو میگیرد و همه چیز بو میگیرد و خب عادت میکنی. برای همین سحرها پشت در خونه ما میمیرن. صدفان پنجم سحرها رو برای ما خریده، در این هوا دوام نمیارن. همین. آشپزخونه ما بزرگ و دلنشینه، اما صبحها وقتی ماهی و گوشت و این چیزها رو کباب میکنن بوی تعفنی میگیره. ریخت و پاشی میشه، اما تا عصر باز ما عادت میکنیم. بوی لباس ها از آشپزخونه به سمت اتاق کشیده میشه، اونم خیلی مزاحمه، اما چیز مهمی نیست. کمی بگذره اون هم عادت میکنه.